همه ما یه هدف بزرگ داریم که همیشه عقب میندازیمش. انگار یه سد نامرئی بین خواستمون و اقدام کردن وجود داره. خیلی از ماها میدونیم دقیقاً چی میخوایم، اما اون فاصله دردناک بین دونستن و عمل کردن هر روز بزرگتر میشه. شاید فکر میکنیم مشکل از تنبلی یا نداشتن استعداده، ولی حقیقت اینه که ذهن تو بدون کنترل تبدیل به اسیر محیط شده. امروز قراره با اصول ناپل اون هیل اون نرم افزار قدیمی ذهنت رو آپدیت کنی تا دیگه بین رویا و واقعیت گیر نکنی. اگه خسته شدی از اینکه فقط تماشاگر موفقیت بقیه باشی و میخوای همین امروز فرمون زندگیت رو دستت بگیری، تا آخر این ویدیو با من باش. قراره یاد بگیری چطور تو زمان کوتاه تمرکز و انگیزه واقعی رو به زندگیت برگردونی و به اون هدفی که داری برسی. به کانال آلفای درون خوش اومدی. درد پشیمونی. آدم تو زندگی با دو نوع درد روبرو میشه: درد تلاش و درد پشیمونی. درد تلاش همون سختیه که موقع بیدار شدن یا یادگیری مهارت جدید حسش میکنی. ولی درد پشیمونی یه چیز دیگه است که وقتی بیاد دیگه فرصتی برای جبران نیست. خیلیا به خودشون میان و میبینن عمرشون رو صرف عقب انداختن تصمیم‌های مهم کردن. انتخاب با توئه که الان این فشار رشد رو تحمل کنی یا بعداً حسرت انجام ندادن رو بخوری. یادت باشه درد تلاش امروز بهای آرامش و موفقیت تو در آینده است. ناپل اون هیل میگه هر کی بتونه ذهنشو کنترل کنه مسیر زندگیشو کنترل میکنه. ولی تو واقعا سعی کردی بفهمی چه فکری رو داری هر روز به خورد ذهنت میدی؟ ذهن تو مثل یه زمین خالیه که یا خودت توش بذر میکاری یا محیط اطراف برات علف هرز میکاره. اگه خودت برای ذهنت برنامه نریزی، جامعه و فضای مجازی برات برنامه ریزی میکنن. راننده بودن یعنی انتخاب آگاهانه افکار، نه اینکه فقط مسافر جریان حوادث باشی. پس همین امروز کنترل ورودی های ذهنت رو با جدیت به دست بگیر. تلقین ذهنی. تلقین ذهنی یعنی با تکرار مداوم باورها و جملات داری ناخودآگاهت رو شکل میدی. مغز ما ثابت نیست و با تکرار مسیرهای عصبی جدیدی میسازه که بهش میگن نوروپلاستیسیته. وقتی مدام به خودت میگی من نمیتونم یا شانسی ندارم، این حرفا برای ناخودآگاهت قانون میشه. این یه تئوری انگیزشی نیست، یه حقیقت علمیه که مغزت با افکار تو سیم کشی میشه. حالا تصور کن اگه هر روز فرمانهای درستی به ذهنت بدی، چقدر سریع تغییر میکنی؟ جمله من قابلیت رشد دارم رو جایگزین محدودیت‌های ذهنی گذشتت کن. محمد علی کلی سالها قبل از قهرمانی به خودش میگفت که من بهترینم. خیلیا این رو خودستایی میدونستن، ولی اون داشت ذهنش رو برای سطح قهرمانی برنامه ریزی میکرد. وقتی باور کنی که باید در سطح بهترینا زندگی کنی، ناخودآگاه رفتار تغییر میکنه. طرز ایستادن، انتخاب‌ها و تحمل سختی‌های اون آدم همگی با اون تصویر ذهنی هماهنگ میشن. این هماهنگی بین ذهن و واقعیت دقیقاً همون چیزیه که مسیر تو رو عوض میکنه. قهرمان شدن از توی ذهنت شروع میشه، نه وقتی که مدال رو دور گردنت میندازن. جیم کری سالها قبل از اینکه بازیگر موفقی بشه برای خودش یه چک خیالی 10 میلیونی نوشت. اون هر روز به اون چک نگاه میکرد و احساس میکرد که لیاقت این ارزش رو داره. این فقط یه رویا پردازی ساده نبود، ترکیبی از باور، احساس و اقدام مستمر بود. جیم کری با اون تصویر ذهنی زندگی کرد، تصمیم گرفت و بارها خودش رو با اون هدف هماهنگ کرد. خیلیا فقط موفقیت نهایی رو میبینن و اون مسیر سخت تصویرسازی رو نادیده میگیرن. تو هم باید با اون تصویری که از موفقیت داری طوری زندگی کنی که انگار همین الان بهش رسیدی. باید خودت رو با آدمایی احاطه کنی که سطح فکرت رو بالاتر میبرن. آدمای درست کسایی هستن که تو رو به چالش میکشن و به رشدت کمک میکنن. وقتی تنها فکر میکنی معمولاً دور خودت میچرخی و
به بنبست میرسی. ولی وقتی با ذهن‌های خلاق همنشین میشی، ایده‌هات شفافتر و انرژی چند برابر میشه. 2 نفر کنار هم میتونن چیزی بسازن که هر کدوم به تنهایی از عهده‌اش بر نمی اومدن. برای این کار لازم نیست حتما بخوای آدمای خیلی معروف رو پیدا کنی. مهم اینه که اطرافیانت همجهت باشن و فقط مصرف کننده انرژیت نباشن. آدمایی رو انتخاب کن که وقتی باشون حرف میزنی بعدش سبکتر و واضح‌تر شی. دوستی که فقط باهات همدردی میکنه شاید همراهت باشه ولی رشدت نمیده. دنبال کسایی باش که هم چیزی بهت یاد بدن و هم از ایده‌های تو یاد بگیرن. همراهی درست رویاهای تو رو خیلی سریعتر به حرکت واقعی تبدیل میکنه. همه دوست دارن به یه هدفی برسن ولی میل سوزان با آرزو فرق میکنه. میل سوزان یعنی احساس کنی که اگه انجامش ندی یه جای زندگیت همیشه خالیه. این اون حسیه که وقتی خسته‌ای باز هم تو رو به سمت هدفت هل میده. بیشتر آدما چون میلشون عمیق نیست اولین سختی رو بهونه میکنن و جا میزنن. ادیسون 1000 بار شکست خورد ولی چون میلش سوزان بود اونا رو فقط اطلاعات تازه میدید. میل واقعی تمرکزت رو جمع میکنه و تمام حواس پرتی‌های دور و برت رو از بین میبره. هدف بدون تاریخ فقط یک آرزوی معلق توی حواس. باید به رویا تاریخ بدی و بگی دقیقاً تا چه زمانی به چی میخوای برسی. وقتی مینویسی من تا 6 ماه آینده فلان کار رو انجام میدم، هدف واقعی تر میشه. این کار باعث میشه ذهنت برای رسیدن به نتیجه مسیرهای مشخصی رو طراحی کنه. هدف خوب باید هم ممکن باشه و هم تو رو از منطقه امنت بکشه بیرون. وقتی هدف رو زماندار میکنی، تازه بازی اصلی موفقیتت شروع میشه. خرد کردن هدف یکی از مهمترین رازهای رسیدن به خواسته‌های بزرگه. وقتی فقط به قله کوه نگاه میکنی، مسیر به شدت ترسناک و غیر ممکن به نظر میاد. اما اگه همون مسیر رو به قدم‌های روزانه و هفتگی تقسیم کنی، همه چیز عوض میشه. هر روز فقط باید تمرکزت رو بذاری روی همون یک قدمی که باید برداری، نه کل مسیر. اینطوری ذهن تو دیگه مقاومت نمی‌کنه و خیلی راحت‌تر باهات همراه میشه. قدم‌های کوچیک و مستمر همون نیروی جادویی هستن که غیر ممکن‌ها رو ممکن می‌کنن. مسیر موفقیت بیشتر از هیجان شروع به ادامه‌های بی صدا نیاز داره. خیلی‌ها با انرژی زیاد وارد میشن ولی آدمای کمی هستن که تو سختی سر جاشون بمونن. پشتکار یعنی وقتی هیجان اول مسیر خوابید باز هم به مسیرت ادامه بدی. پیشرفت واقعی معمولا خسته کننده و معمولی به نظر میاد. ولی همین قدم‌های کوچیکن که جمع میشن و مسیرت رو به انتها میرسونن. برای آدم با پشتکار شکست یعنی اطلاعات جدید برای اصلاح روش و دوباره امتحان کردن. خیلیا به خاطر تصمیم‌های اشتباه شکست نمیخورن چون اصلاً تصمیمی نمیگیرن. مدام بین گزینه‌های موندن و شک کردن انرژی ذهنی تو رو کاملاً تخلیه میکنه. تصمیم گیری سریع یعنی وقتی اطلاعات کافی داری دیگه خودت رو معطل نکنی. متعهد شو به انتخابت و بعد در حین حرکت اصلاحات لازم رو انجام بده. خیلی وقتا وضوح مسیر قبل از حرکت نمیاد بلکه بعد از شروع حرکت به سمتت میاد. بترس ولی تصمیمتو بگیر و فقط شروع کن. اصلاح کردن تو مسیر ممکن میشه. الان دیگه دنیا پر شده از کتاب و دوره و حرفای قشنگ موفقیت، ولی اینا کافی نیست. چیزی که زندگی تو رو عوض میکنه اجرای همین اطلاعاته. دانش فقط وقتی ارزش داره که وارد رفتار روزانه و کارهای واقعی تو شه. امروز یه کار واقعی انجام بده، یه قدم کوچیک بردار، یه تماس بگیر یا یه برنامه بنویس. خیلی‌ها فقط درباره موفقیت حرف میزنن ولی تو جزو اونایی باش که اجرا میکنن. منتظر شرایط ایدئال نمون چون همیشه یه بهونه‌ای مثل خستگی یا پول برای شروع نکردن هست. آدمایی که زندگیشون رو عوض کردن معمولاً با آمادگی 100% شروع نکردن. اونا با همون چیزی که داشتن شروع کردن و تو مسیر بهتر شدن.
منتظر روزی نباش که همه چیز کامل و بی‌نقص بشه، چون اون روز هیچ وقت نمیاد. ترس و بیپولی و کمبود زمان همیشه هستن و تو باید با همین شرایط حرکت کنی. اولین قدم همیشه سخت‌ترین قدمه، ولی وقتی برداشته بشه بقیه مسیر خودشو بهت نشون میده. با هر چی داری شروع کن و اجازه بده مسیر تو رو به نسخه بهتری از خودت تبدیل کنه. در نهایت ذهن رو برنامه ریزی کن. دورت آدمای درست جمع کن و هدفتو جدی بگیر. برای هدفت زمان بندی کن، پشتکار داشته باش و سریع تصمیم بگیر. زندگی با آرزو کردن عوض نمیشه، بلکه با کارهایی که امروز انجام میدی تغییر میکنه. دونستن این اصول کافی نیست، باید از همین الان شروع به اجرای اونا کنی. فکر کنم وقتشه که همین الان یه تعهد جدید به خودت بدی. فقط اقدام توئه که سرنوشت تو میسازه و تو رو به جایی که میخوای میرسونه. خب دوست من، از همراهیتون تا این لحظه بی نهایت ممنونم. تو بخش کامنت ها برام بنویس که من آماده تغییرم. آینده متعلق به کساییه که امروز برای رویاهاشون اقدام میکنن.